به نام خدا، سلام و عرض ادب و احترام دارم خدمت شما دوستان عزیز. کانال شهر خورشید، میلاد رضایی هستم و خدا رو شاکرم که با یک تحلیل دیگه در خدمت شما عزیزان هستیم و تحلیل موضوع مهمیه. بدون هیچ مقدمی از 3-4 روز پیش طرح ترور شخصیتی رهبر انقلاب کلید خورده. البته این طرح ترور شخصیتی چند سال روی کارها، ولی خب چون اینها دیدن بعد از جنگ 12 روزه رهبری اوج گرفت، خیلی از مردم دنیا و منطقه بهش علاقه‌مند شدن و جزو کسایی بودن که هرگز حاضر نیستن بهش خیانت کنن، رفتن سراغ یک احتمال خاص و اون اینه که بیان هر جوری میتونن رهبر انقلاب رو ترور کنن. چرا؟ چون اگر امروز حذف نشه و جنگ بعدی رخ بده، آمریکایی‌ها بیان شکست بخورن و برن، اون موقع در مقابل کل دنیا یک قهرمان میشه. و اینها کسی که قهرمانه رو ترور نمیکنن، خودشون میدونن. چرا؟ چون میگن ما یه نفر رو حذف میکنیم، ولی فرداش حالا هر کسی میره حوزه علمی میخواد پا بذاره جای پای رهبر انقلاب و همون راهو بره، راه مبارزه با دشمن ایران، راه سربلند کردن ایران و راه استقلال ایران رو بذاره جلو بره. این کار ایشون انجام داد دیگه. شما کاری به این حوادث اخیر نداشته باشید و بذارید کنار. یه برادرکشی بود، اینو بذارید کنار. از جنگ 12 روزه‌ای که گذشت به امروز تا قبل این اتفاقات، چند نفرتون خداوکیلی افتخار کردید که ایرانی هستید؟ این جنگ روانی رسانی که اخیر رخ داده بذارید کنار. این فشارهایی که آوردن اینها سر جای خودش. زمانی دشمن به ایران حمله کرد، ردیف اول فرمانده‌ها رو زد، ردیف دوم تا حدی زده بود و کشور عملاً بدون هیچ محافظی رها شده بود. اون نفرات اصلی رو میگم. و خدای نکرده اگر رهبر ایران اتفاقی واسش میافتاد، معلوم نبود چی میشه. یکی مثل حسن روحانی یهو پیداش میشد، ادعای رهبری میکرد. چه کسی این همه رو جمع کرد؟ رهبر انقلاب بود که سریعا کمتر از یک روز کامل، کمتر از 12 ساعت، نیروها رو چینش جدیدی ایجاد کرد. فرمانده ها سر پستشون رفتن، با اینکه ترورها پشت سر هم داشت انجام میشد. با دلاوری فرمانده های ایران رفتن پست‌های جدید رو گرفتن. میدونستن ممکنه چند ساعت بعد ترور بشن، چون اسمشون وقتی از صدا و سیما پخش میشه میشدن هدف بعدی. و چند نفر از این عزیزان 2-3 مرتبه، یعنی 3 لایه افراد انتخاب میشدن و ترور شده. با شجاعت اومدن، چون اعتقاد داشتن رهبرشون دستور داره بعد بیان جلو. مردم ایران بعد از صحبت‌هایی که رهبری کرد همه یک پارچه شدن، یک دست شدن. امیدوار بودن و دیدن که امیدشون جواب داده. موشک‌های ایرانی وقتی شلیک میشد، نه تنها مردم ایران، مردم کل منطقه خوشحال میشدن. چه بخواهیم چه نخواهیم، چه شما هر طرز فکری داشته باشید، اینجا به لطف خدا رهبر انقلاب باعث شد که ما نجات پیدا کنیم. و اینها دیدن این اتحاد ملی، اومدن شکستنش. گروه‌هایی که قرار بود همون زمان جنگ بیان اغتشاش راه بندازن، مکان‌های مختلف رو بگیرن، سرکوب انجام بشه، صدا سیما رو بگیرن و یک کودتایی به قول خودشون از داخل هم داشته باشیم. تو بخش سیاسی رهبریشون اشاره کردن دیگه، گفتن یک کودتایی هم بود و خنثی شد. یعنی عامل بیرونی اغتشاشاتی که ما دیدیم، قرار بود تیم‌های موساد اون موقع بیان فعال شن، مردم رو تحریک کنن که آقا کار حاکمیت تمام، بیا تو خیابان، برن فتح کنن. عامل درونی هم میاد کمکشون، نفوذی داخلی، و اینو مثلا به قول خودشون کار ایران تموم میشد، اما شکست خوردن. اون تیم‌های نگه داشتن و تو این اغتشاشات استفاده کردن، یعنی از اعتراض مردم سوء استفاده کردن. خب حالا نکته اینجاست، الان اینها میگن آقا تنها کسی، خودشون میگن تونست این انسجام مردمی ایجاد کنه رهبر انقلابه و تو دنیا و خیلی جاها محبوب شد، حتی بین ایرانی‌ها. چیکار باید کنیم؟ میگن ترور باید کنیم. خب ترور کنیم میشه بت برای مردم، میشه یا الگو، میشه مکتب سلیمانی دوم جدید. چیکار کنیم؟ میگه یک اشتباه قبلی رو انجام نمیدیم که برای شهید سلیمانی شد. میگه ما ایشونو در اوج محبوبیت شهید کردیم، یک ایران اومد پشتش و هر جوونی میگه من میخوام جا پای شهید سلیمانی بذارم و میذاره. خب خیلی‌ها این کارو میکنن. خب چیکار کنیم؟ ایشونو از نظر شخصیتی ترور کنیم. یک بخشش سال 1401 فحاشی شده، اونو زنده میکنیم. بخشی از سیاسیون نفوذی که هست باید بیان به رهبری بپرن و بگن تو عامل مثلا قتل و غارت و فلان هستی، کشور رو نابود کردی. این کار انجام بدن به عنوان صدای داخلی حکومت از طریق اپوزیسیونی که هست. اون زارچی و بقیه اساتیدی بودن، بازیگرهایی بودن، سلبریتی‌هایی بودن که جرأت کردن اینجوری مستقیم وارد شن و چیزای دیگه. بخش دیگه چیه؟ بخش اصلی ماجرا هسته سخت حاکمیته. هر کشوری یه حاکمیتی که داره هسته سخت داره. هسته سخت چیه؟
جمعیتی هستن که از نظر ایدئولوژی، عقیدتی، از نظر مرامی پای اون حکومت میایستن، کشته میشن، حتی شهید میشن، اما از آرمان‌هاشون عقب نمیرن. تو کشورهای مختلف درصداش فرق میکنه، 20%، 15%، 40%، بستگی داره دیگه. باز درجه اون انسجام و اون یک پارچگیشون هم فرق میکنه. یعنی شاید 40% باشه ولی تا یه جای پای کارن، تا پای جونشون نیستن. مثلا میگم هسته سخت ایران خب همه میدونین کیا هستن دیگه. اینها باید از رهبری دور بشن. کاری که تو ترور شخصیتی باید انجام بشه همینه که ایشون فردا روز دیگه بت نشه. الان تکی کلامی که اینها دارن مطرح میکنن اینه که ایشون مگه رهبر ایران اسمت داره، یعنی گناه نمیتونه انجام بده؟ خیر، ایشون میتونه، اسمت نداره، معصوم نیست دیگه. پس ایشون میتونه کار اشتباه کرده باشه، میتونه تصمیم اشتباه گرفته باشه. قبول داری؟ خب همه میگن آقا بله ایشون امام و پیامبر که نیست معصوم باشه، انسان عادی معصوم بشه دیگه. خب اگر قبول داری پس تمام کثافتکاری‌هایی که غربگراها و حالا یه سری مثلا جریاناتی که حزبی بودن قبلا انجام دادن تقصیر ایشونه. مگه میشه؟ آره ایشون میتونست مثلا اینا راه نده. یعنی اون اراذل اوباش سیاسی اقتصادی که در دولت فلان اومدن، بعد ایشون باشون مبارزه میکرد، راهشون نمیداد. یا نه چرا ایشون نذاش ایران هسته‌ای بشه؟ خب مگه نگفتن هستی نیازه؟ اگه نذاشه بعد تقصیر ایشونه. شبهات مختلف در سطوح مختلف داره علیه رهبری بیان میشه و خیلی خطرناکه دوستان، خیلی خطرناکه. اینها ترور فیزیکی و وقتی انجام میدن که مطمئن باشن ترور شخصیتی انجام شده باشه. و متاسفانه یه سری نادان، حالا نمیدونم به چه رو چه حساب این کار دارن میکنن، هم نوا شدن با دشمن خارجی و تکرار میکنن. ببین یکی میاد توهین میکنه، اون فرقش حرف جداست. اونی که توهین میکنه همه میدونن اون جزء قشر خاک چیز بخش سخت حاکمیت نیست. خب یه معترض برانداز اصلا مردم عادیه، فشار بهش اومده توهین میکنه. اما اونی که توهین نمیکنه و میاد این انتقاداتو میکنه و عکس پروفایلش هم عکس مثلا کربلا هست و یقه‌شو بسته و فلان و ریش داره، این قشر سخت نظام دیگه، ما اینو باید هدف قرار بدیم. اینجاست که شروع کردن زدن رهبر انقلاب و خیلی مهمه که جلوش گرفته بشه. توسط کی؟ توسط حاکمیت؟ خیر نمیتونه. چرا؟ چون بسیاری از این اکانت‌ها جعلیه. توسط مردم میتونه انجام بشه. یعنی ایرانی هایی که حالا چه به قول معروف انقلابی باشه نباشه، نمیدونم مذهبی باشه نباشه، اصلا هیچی قبول نداشته باشه، فقط وطن دوست باشه یا نباشه حتی، یعنی یک براندازی که خارج از کشور ولی عقل داره، یعنی برای کشورش دلش ممکنه بسوزه همینقدر، و بدون اگر دشمن بیاد به صغیر و کبیر رحم نمیکنه، به این خاک هم رحم نمیکنه. جوری تکه تکش میکنه که توی 100 سال آینده نشه اینو وصله بینش کرد. چرا؟ چون میگه این کشور جای خاصی است، مردمش تمدن داشتن، مثل کره شمالی و نمیدونم لیبی و جای دیگه نیستن. اینا هر وقت تمدنشون از بین رفته دوباره اومدن بالا و تمدن انجام، یعنی چیز کردن، رشد دادن و شدن یک هژمون. دیگه از مغول وحشی‌تر که ما نداشتیم، ریختن تو کشور، هر چیزی می‌دیدن آتیش می‌زدن، نابود می‌کردن. ایرانی‌ها با صبر و حوصله اینا رو برداشتن، مسلمان کردن و کردن کسایی که کار فرهنگی می‌سازه، کتابخونه می‌سازن و یا رصدخونه می‌سازن. مغول‌ها اسمشون عوض کردن و حالا شاعر شده بودن، عارف شده بودن. وزیرهاشون ایرانی بودن، هدایتشون می‌کردن. خب ایرانی جماعت اینه. میگن یه کاری کنیم که اصلا 100 سال دیگه شکل نگیره. میگن مگه سال 57 ایران تا 57 دست آمریکا نبود؟ میگن مگه ما هر چی میگفتیم انجام نمیشد؟ شاه بشکن می‌زدی میرفت میومد. چند هزار مستشار ما مگه تو ایران نداشتیم که قانون توحش امضا کرده بود ایران، که به آمریکایی‌ها بگه ما ایرانی‌ها وحشی هستیم و شما یه پولی باید بگیرید به خاطر که کنار وحشی‌ها هستید. بعد قوانین دیگه میدونید دیگه، نمیخوام تکرار کنم. خب چی شد؟ آمریکایی‌ها میگن چی شد که اینا بعد از یک قرن، 2 قرن، 3 قرن که انگلیس گرفته بودش، اون گرفته بودش، قبلش پرتغال بود و حکومتش رو شروع به حکومت درپیتی، بعد پهلوی آوردیم که آدم خودمون بود. چی شد که اینا یه دفعه اومدن انقلاب کردن؟ تحقیق میکنن آقا بله ایشون ایران سابقه تمدنی داره و زیر بار یک تجزیه دیگه نمیخواد بره. تو بخش مذهبی سلاح شیعیان که اون مرجع تقلید بود دیگه جهانی شد. قبلش انگلیس‌ها خبر داشته بودن در بخش تنباکوها،
اما بعدش دیگه تا مدت‌ها استفاده نشده تا توی انقلاب. و بعد منافع آمریکا پرید تمام و یک کشوری اومد که از روز اول میگه فلان فلان آمریکا کردن و هزینه درست کرده برای آمریکا که اومد تو منطقه بخواد کشورهای عراق و افغانستان و 5 تا کشور دیگه رو بگیره. میگن ایران چرا باید دخالت کنه؟ میسوزن دیگه. خب میگن حالا ایرانی که بعد از 200 سال یه دفعه اومد انقلاب کرد، ظرف 40 سال از هیچ، از اون جنگی که پیش تحویل کرده بودیم 30 سال، حالا اینجوری بگیم بعد از پایان جنگ همه چیزش از بین رفت و تقریبا رسید به جایی که قدرت نظامی و یک هژمونه. اینا خطرناکن، باشن دوباره 40 سال نش، این بار 20 ساله هژمون میشن. یه جور بزنیم که دیگه اصلا اسمی ازشون نباشه. بغلی با این بغلی درگیر بشه، کشورک کوچیک بشن. اگر عکس تخت جمشید رو مثلا فلان جا دید بیاد فوشش بده، بگی این اصلا نماد دشمنای ماست. دیگه انسجام ملی نباشه. فکر نکنید نمیشه. اینا قبلا انجام شد تاریخ. بارها تو تاریخ نمونه‌های مختلفش هست، برید ببینید. کشورهای بزرگی که تجزیه شدن و کشورک‌های کوچک به جان هم افتادن. کارشون اینه، استعمار کارشونه. خب برای این کار میگن رهبر ترور کنیم. رهبر ترور شخصیتی اول میشه و بعد فیزیکی. هسته سر مرکز کار رسانه‌ای و روانی است. اگر ایرانی‌ها در بخش هسته سخت نظام بتونن جلوی ترور شخصیتی بگیرن، عملاً ترور فیزیکی میره کنار یک و حتی احتمال حمله آمریکا بسیار پایین میاد. حمله‌ای که من تحلیل قبلی ضبط کردم و گفتم چقدر این حمله زیاده، اما یه نکته، ایران قبل نیست و آمریکای قبل نیست. در گذشته آمریکا مثلا مثال عرض میکنم 5 سال قبل نقشه میریخت آقا 2026 همه با هم دیگه لیبی، مثلا ایران، عربستان فلانجا در جمعش میکنیم میگیم تقسیم میکنیم بین خودمون. مثلا میگه 2018 جمع میشدن تو اروپا آقا 2025 قرار ما لب خلیج فارس بریم سراغ ایران. می اومدن ناوهاشون بعضی وقتا نرسیده اون کشور دچار فروپاشی میشد، یه سریشون فرار میکردن مقامات، یه سری میمدن کشور رو به دست میگرفتن و اصلا حکومت عوض میشد. که ایران اومده که اصلا این که نفکش میگیری نفیشتو میگیره، پدرشو در آوردی. آمریکا امروز در مقابل این ایران قوی هست و این میدونه که تا لحظه آخر ایران میتونه بازی به هم بزنه. اینی که عرض میکنم ممکنه خراب شدن ترور شخصیتی مانع جنگ میشه بابت اینه. دیگه دوره قبل نیست آمریکا یا هر غلطی بخوان بکنن، تموم شد. این دوری هست که ایران میتونه تاثیرگذار باشه. یک یمن یار ما هست، یک یمن 2 ماه باهاش جنگید دیگه تا خرخره به غلط کردن افتاد رفت. ایران هم همونه. بحثی که ما کردیم بحث تخصصی که حمله ممکنه به این دلایل جلو باشه، مردم آماده باشید. ممکنه اینترنت دوباره قطع بشه. این نوها میدونن اگه موشک و شلیک شه مردم ببینن یک پارچه میشن. میگن هم اول اینترنت رو قطع کنیم، حالا با هر لبش. خب یا نه ساختمان‌های خاص مثل صدا سیما رو همون اول میزنن تا یک هفته برنامه نداشته باشه، مردم چی ندونن. تلفن و برق و اینترنت اگه بتونیم هر کدومش رو قطع کنیم بدتر میشه و بعد دیگه ایران فتح شد. آیا در حالت عادی انجام میشه؟ خیر. اما میتونن یه سری اراذل اوباشو با این فریب کنده زنن، بریزن تو خیابون شروع کنن افراد بیگناه رو مشکل براشون ایجاد کنن. تو یوتیوب نمیتونم بگم چه جنایت‌هایی که رقم نزدن. پدر و مادر از ماشین میکشن بیرون، مادر میگه آقا بچه‌م صندلی عقبه، همون موقع میگیرن شروع میکنن مادر و پدر رو زدن تا حد مرگ، ماشین رو با اون بچه آتیش میزنن. بعد میگن کی بوده؟ خودشون بودن. بی شرف تروریست میگه خودش بوده. اخیراً چند وقت پیش این خبر پخش شده بود توسط متاسفانه ایرانی‌های خارج از کشور که بچه‌هاتون رو مدرسه نفرستید. آخوندا، سپاهی‌ها میخوان با موشک مدارس بچه‌ها رو بزنن، بعد بگن آمریکا زده. خب اون بی پدر و مادری که اولین بار اینو پخش کرد شایعه رو میدونه چه خبره دیگه، میدونه این میخواد یه جایی بزنه، داره توجیه درست میکنه که اگر زد بگی کار خودشونه. چرا؟ چون نیاز داره مردم رو بترسونه یه جایی به بعد کاری کنه شما شهر رو خالی کنی بری. چیکار کنه؟ بعد بترسونه شما بری بیرون که بیاد بتونه اون اراذل‌آباش بیان جای مختلفا بگیرن. تو جنگ 12 روزه چرا ترامپ میگه آقا از شهر برید بیرون، نمیدونم اینجا تخلیه کنین اونجا بمونید، پارس میفرستاد برای چی بود؟ برای همین غلطا بود دیگه. اما خزه خیال بازه. هم ترور رهبر میشه جلوش گرفت، هم میشه جلوی جنگو گرفت با راحتی. اما اگر پارس و ضعف بفرستن
همینجا بهتون میگم یادتون باشه 2 تا جنگ دیگه ما خواهیم داشت. یکی با آمریکاست و یکی با اسرائیل هست. چرا؟ چون امروز اسرائیل پشت آمریکا مخفی شده. صبح تا شب پیام میده من نمیخوام با ایران بجنگم. اما نقشه ترور میکشه، نقشه حذف رهبرت میکشه، برنامه‌ریزی کامل با آمریکا داره. میخواد آمریکا به شما حمله کنه. و شما میدونید اونها میدونن آمریکا پیروز نمیشه. مجبور برگرده. ولی میگه یه جوری بزن که زیر ساختاش تا 20 سال دیگه در نیاد، رو پا نشه که من بتونم بعد بیام بزنم. و اون جنگ بعدی که با اسرائیل میگه همینجاست. راهکار داره، بله میتونه جلوش راحت گرفتش که اصلا تا آمریکا هم حمله نکنه. قدرت. هر کسی قدرتمندتر باشه، بالای هرم باشه، کارو جلو میبره. خودشون هم میدونن. باید قوی باشیم، باید قدرتمند باشیم. بازدارندگی هسته طلایی برای ما. امروز مهره طلایی. من دیدم متاسفانه یکی از این احزاب حزب مؤتلفه، این فسیل‌های مؤتلفه نوشته بود ما به چینی‌ها تضمین داریم که دنبال سلاح هسته‌ای نمیریم. حالت خوبه؟ به خدا آدم میمونه بعضی وقتا. حالا فقط سلاح هسته‌ای نیست، خیلی ما امکانات زیادی داریم، اما بریم سراغ اصل مطلب، ترور رهبر. ببینید تیکه کلامایی که داره میاد تقصیر خودشه، اون اینا رو آورده، معصوم نیست، توی پشت پرده رفته قایم شده زیر زمین، اینا تیکه کلامای اصلیشونه. لیدرهای سیاسی اینها، نوچه‌های موساد و سیاه و اون احمقایی که حالا پول میگیرن خبر ندارن چی میگن، باید اینو بیان شروع کنن گفتن. این مثلا یه سری از مردم، حالا اینایی که تقلید میکنن دستشونو، جوگیر شدن تو رسانه‌ها، اطلاعات درست بهشون نرسیده باور میکنن، اونا تکرار میکنن و این میخوان اینو روش کار کنن، گسترشش بدن. به زودی خواهید دید شبکه‌های ماهواری هم بهش اضافه میشن. یعنی BIA، حالا اون هیچی، سعودی نشنال نگران امنیت ملی ایران میشه و میگه مقصر رهبر انقلاب. این میشه بحث ترور شخصیتی شد. برای ترور فیزیکی هم برنامه دارن. امیدوارم مقامات ایرانی از همین حالات آماده باشن، در پناهگاه‌ها و دور از هم باشن، جلسه نزدیک نذارن. توی سایت nazmenobin.ir اونجا من یک تحلیلی گذاشتم به نام پروفایل سازی، یعنی روش‌های شناختن و پیدا کردن مکان فرمانده‌های ایرانی و ترور اونها بر اساس پروفایل سازی با هوش مصنوعی بوده که چه سیستم‌هایی این وسط هست، چه اتفاقاتی میفته، چه اطلاعاتی به دست میاد، همه جمع میشه یه پروفایل. هوش مصنوعی با توجه به این پروفایل میتونه تا 90% بگه آقا فلان شخصیت کجاست، کجا میتونه باشه، 50 رو بهت میده، 50 رو بزن یه دونه‌ش هست. کارش اینا، یعنی برنامه‌ریزی شده برای چنین چیزی. میگم پروفایل سازی. همینو میتونن اجرا کنن روی رهبری. نگید نیست، نگید نمیشه. خب اگر ما دست پایین بگیریم هر اتفاقی ممکنه بیفته. ولی اگه دست پر بیای جلو، مثل قبلا که با قله‌ای، نه، با عقلانیت زورمون آوردیم وسط و خیلی کارها انجام دادیم، در منطقه گسترده شدیم، امروز هم میشه همین کارو کرد. خیلی احتمالات ممکنه رخ بده و این ترور انجام نشه، به شرطی که شما به عنوان یک نیرویی که ایرانی هستی از همین حالا دنبال این باشی که به بقیه یادآوری کنه جایگاه رهبری کجاست. نه اینکه ایشون مثلا آیت الله خامنه‌ای هستن و ایشون خیلی آدم ظاهری هستن، خوب هستن، پس ما باید گوش کنیم. خیر، اونو سر جای خودش. جایگاه رهبری کجاست؟ نوک قله قوام ایران جایگاه ایشونه و ما باید هر جوری شده این جایگاه رو حفظ کنیم، حتی از توهین. چرا بدترین توهین‌های بعد اینا رو دانشگاه چند سال سعی کردن علیه رهبری به کار ببرن که قوم صدایی بشه، اون جایگاه اعتبارش کم بشه. بعد که کم شد، حالا یه کوتوله‌ای مثل فلانی بعداً میتونن پیدا کنن بگن آقا اینم میخواد رهبر بشه. خیلی پیچیده است، خیلی. حالا نمیخوام وقتتون رو بگیرم، فقط حواستون باشه در شبکه‌های اجتماعی این افراد رو دیدید بهشون بتوپید، نه که دعوا کنید. خیر، بهشون بگید آقا از کجا داری خط میگیری؟ ما یادمون نمیره تو کی هستی، یا آقای سلبریتی رسانه، آقای منبردار رسانه، ما یادمون نمیره تو کی هستی. و جای دیگه هم بگید دارن چه غلطی میکنن، چطور شخصیت رهبری میخوان ترور کنن. این گفتن بازدارندگی ایجاد میکنه، یعنی طرف میگه آقا فردا یقه من میگه پوست کلمو میکنه. البته این که حاکمیت انجام میده شک دارم، اما شما بگید دیگه. همه میگن زدن، شما بگید ما هم زدیم. کی بگی؟ در کل خیلی خوشحال شدم که تونستم با این تحلیل کنارتون باشم. تحلیل‌های مهمی داریم و اخبار اینقدر با سرعت دارن میان که مجبورم اون بخش خبری بود چند وقتی داشتیم، صبح خبر بود چی بود همچین چیزی،
اونو دوباره داشته باشیم. الان ساعت شده 3:30. حمایت‌های شما البته باعث میشه که انرژی بگیریم تا صبح کار کنیم، اما واقعا مهم بود که این موقع شب داشتم با شما صحبت میکردم. قبلش لایو داشتم چند ساعت جای دیگه بودم، کانال بودم ویراستی. قرار بود لایو خودمون داشته باشیم، خب دعوتمون کردن یه جای دیگه، دعوت شدم و رفتم اونجا. ان شاء الله از فردا شب، یعنی میشه امشب، ما لایف های خودمون رو در یوتیوب هم آغاز میکنیم. حالا یا سعی میکنم اخبار رو توی لایف بگم یا در صبحی فرصت بشه یک ویدیو جدا میزنم. لطفاً از ما حمایت کنید، ویدیوها رو ببینید، لایک، سابسکرایب، کامنت، پیام بذارید حتما. من که پیامای همتون رو میخونم، چون الان یوتیوب با ایرانی‌ها بسیار نامهربانه. مثلا توی اشتراک و پخش کردن ویدیو هم اذیت میکنه. اما ان شاءالله با کمک شما، با این خانواده بزرگ شهر خورشید که تا اینجا اومدیم، با قدرت ادامه میدیم. کار تحلیل با من، پخش کردن و دیده شدن و به قول معروف اصل کار که خنثی کردن اون تهدیدهاست با شما. انشالله هر جا هستید در پناه خدا باشید. اگر دوستان مایل هستن حمایت مالی داشته باشن، لینک حمایت در بخش توضیحات هست. عضو کانال تلگرام ایتا آپارات، حالا هر چی هست بشید دیگه، چون هر لحظه ممکنه جنگ بشه اینترنت رو قطع کنن و شاید کانال‌های داخلی اگر این دفعه ردمون نکنن، رد صلاحیت نشیم، کانالمون باز باشه. اگر شد دیگه دورادور برامون دعا کنید. ما هم انشالله محکم می‌ایستیم که کشورمون با پیروزی این مرحله رو پشت سر بذاره. تازه اول راه هستیم و جنگ‌های جهانی داره شروع میشه، قبل جنگ‌های منطقه‌ای است. باید بسیار هوشمندانه عمل کنیم و متاسفانه چه بخوایم چه نخواهیم از این دست مشکلات، دشمنی‌ها زیادتر میشه. باید کاری کنیم. هزینه اینقدر بره بالا که طرف آمریکایی بگه آقا من برم سراغ روسیه و چین هزینه‌اش کمتره. اون موقع ایران میتونه کل بازی بچرخونه. زمان شهید رئیسی این اتفاق افتاده بود. خیلی خوشحال شدم. یا علی، خداحافظ.